یه دختر خانومی اومد روی سنگه نشست و همین جوری که داشت بارون می اومد این با همه وجودش داشت گریه میکرد، با همه وجودش داشت گریه میکرد و من همینجوری که داشتم نگاش میکردم از پشت، نمیدونم چی شد، شروع کردم گریه کردن باهاش. اگر بلد نیستیم عاشقی، اگر بلد نیستیم وفاداری رو، اگر بلدش نیستیم نکنیم این کارو. صدای شکستن قلب اون دختر همه دریا رو پر کرده. حالش از آسمون بالا سرش گرفته تر بود، خرابتر بود. نکنیم این کارو با هم. قلبی که بشکنه دیگه نمیشه جمعش کرد، نمیشه سرپاش کرد. خدا نکنه تو زندگی آدم مبتلا بشه. مبتلا که شدی تا روزی که زندگی بیمار اون. عاشقی راه آسونی نیست، رنجی بالاتر از این نیست. حافظ در یکی از زیباترین ابیاتش میگه که چو عاشق میشدم گفتم که بردم گوهر مقصود. این گفتم آخ جون دیگه اون چیزی که میخواستم به دست آوردم. چو عاشق میشدم گفتم که بردم گوهر مقصود. چه دانستم که این دریا چه موج خونفشان دارد.